شما یه عادت یا رفتار بد دارید مثل غیبت کردن، اعتیاد به فضای مجازی، ولخرجی کردن، ناخن جویدن، انباشت وسایل و لباسای اضافه، کندن مو، پرخوری و خوردن غذاهای ناسالم، غر زدن، سیگار کشیدن. اما اینا فقط از نظر شما بد و ناپسندن. عجیب شد؟ بله، ما فهمیدیم که یکی هست که از نظر اون این عادات بد و ناپسند نیستن، بلکه خیلی هم مفید و حتی نجات دهنده هم هستن. اون کیه؟ حالا شاید دلتون میخواد یه عادت و یا رفتار خوب داشته باشید مثل ورزش کردن، مطالعه کردن، مدیتیشن کردن، منظم بودن و مرتب بودن، آن تایم بودن و خوشقولی، سحرخیزی، پاکسازی و جلوگیری از انباشت. اما اینا هم فقط از نظر شما خوب و قشنگن. عجیب شد. با این اوضاع پیچیده پس ما چطوری میتونیم عادت‌ها و رفتارهای بدمون رو ترک کنیم و عادت‌ها و رفتارهای خوب جایگزینشون کنیم؟ ما یه تکنیک خیلی باحال پیدا کردیم که تونستیم باهاش عادت‌های بدمون رو کنار بذاریم، عادت جدید بسازیم، رفتارهای بدمون رو کنار بذاریم، رفتارهای جدید بسازیم. تنها یه دلیل میتونه جلوی شما رو برای ورزش کردن یا ورزش نکردن بگیره و اون تجسم شما از عاقبت ورزش کردنه. من قبلا زمانی فقط ورزش میکردم که این ورزش ربطی داشت به یه کار مهم، مثلا کار شخصیم، شغلم، یا علاقه خیلی خیلی بالایی به یه چیزی داشتم که ورزش لینک میشد به اون. فقط در همین حالت ورزش میکردم و توی روتین روزمره زندگیم این ورزش کردن اصلا حضور نداشت. ولی من با این تکنیک تونستم ورزش رو وارد روتین روزمره‌ام بکنم. حالا خیلی ورزش سنگینی نمی‌کنم، ورزش سبکی انجام میدم، ولی اینکه هر روز دارم این کار انجام میدم برای من یه دستاورد خیلی بزرگه که فکر می‌کنم بدون این تکنیک عمرن نمیتونستم انجامش بدم. تمایل به پیدا کردن یک زمان بی‌نقص برای انجام کارها فقط پیش زمینه‌ای است برای به تأخیر انداختن آن کار. همه ما تقریبا میدونیم یه کار زمانی میتونه اثر منفی یا مثبت خودش رو به درستی و دقیق بذاره که تبدیل بشه به یه عادت. مثلا ما میدونستیم که ورزش کردن، عادتی مثل ورزش کردن آدمو شاداب میکنه، قوی‌تر میکنه، حال بهتر به آدم میده. توی جمعای مختلف اعتماد به نفس بالاتری داریم وقتی بدن رو فرم تری داریم. توی دوست پیدا کردن، پارتنر خوب پیدا کردن، تو عکس‌ها بهتر میافتیم، لباسایی که دوست داریم و میتونیم بپوشیم به راحتی. توی سنای بالاتر سلامت جسمانی بالاتر و بهتری داریم. اما باید بهتون بگم که ما واقعا اینجوری فکر نمی کردیم. یعنی فکر می کردیم که اینطوری فکر می کنیم. ما دقیقاً برعکس همه اینایی که بهتون گفتم و فکر می‌کردیم و حتی توی بهترین حالت فقط از یه زاویه به موضوع نگاه می‌کردیم. مثلا اگه به عاقبت ولخرجی کردن فکر می‌کنیم که بی‌پولیه، یا خریدای اضافی و هیجانیه، یا بدهی و قرض و قسط و وام و اینجور چیزاست، یا انباشت کلی وسیله غیر ضروریه، یا پس‌انداز نداشتن، یا گم کردن هویت و وابستگی به اشیاء که باعث ایجاد رفتارهای عجیب غریب هم در ما میشه. بابا بده اینقدر مال دنیا وابسته نباش. باید در کنارش همزمان به عاقبت ولخرجی نکردن هم فکر کنیم. ما بعداً متوجه شدیم که باید از 2 زاویه به هر موضوعی نگاه کنیم، مخصوصا توی بحث عادت‌ها. اصلا یه عادت خوب مثلا مثل سالم خواری، ما فقط به مزایای سالم خواری فکر می‌کنیم، در حالی که باید زاویه عکسش رو هم ببینیم. ما حق انتخاب به خودمون نمیدیم در واقع. ببین این راهی که داری میری اینه عاقبتش، این راهی که داری نمیری اینه عاقبتش. حالا انتخابت کدومه؟ خب الان همچنان سوال اینه، من الان میدونم اگه ورزش بکنم چی میشه، ورزش نکنم چی میشه. خب الان این راه حله؟ بله این راه حله، اما باید در سطح عمیق تری اتفاق بیفته و اون سطح عمیق ناخودآگاهه. بلند شدیم و رفتیم توی اعماق ذهنمون، این ورا گشتیم و اون ورا گشتیم و ناخودآگاهمون رو پیدا کردیم. این 2 تصویر رو بهش نشون دادیم و گفتیم آقا این عواقب انجام دادن این کاره، این انجام ندادنشه. اینو لطفاً یه بررسی بکن، کار ما رو راه بنداز بریم پی زندگیمون. اومدم و نشستم و چشامو بستم و چند تا نفس عمیق کشیدم.
رفتم به درون خودم، گفتم ناخودآگاه عزیزم، میدونم که نیت مثبت داری از ورزش نکردن، اما بیا 2 تسویر بهت نشون بدم، بعدش تصمیم بگیریم که ورزش بکنیم یا نکنیم. عاقبت ورزش نکردن رو تجسم کردم، اینکه چقدر بد هیکل میتونم بشم. چربیایی که ازم آویزونه رو دیدم، مچاله شدن، به زور راه رفتن، کمردرد. حالم هی بدتر شد. دیدم لباسام تنم نمیشه، زانوام درد میکردن، توی جمعای مختلف اصلا اعتماد به نفس ندارم و کلی تصویر وحشتناک که اگه ورزش نمیکردم سرم میومد. بعدش بلافاصله به این فکر کردم که اگه ورزش بکنم چی میشه در آینده. در واقع عاقبت ورزش کردن رو تجسم کردم. خودم رو دیدم که بدنم سالمه، حالم خوبه، انرژیم بالاه، شادابم، هر جا میرم اعتماد به نفس بالایی دارم. حتی تو سن 80 سالگی دیدم خودمو که رو فرمم و راحت دارم پیاده روی میکنم و کلی تصویر جذاب و انگیزه بخش که احساسمو خوب کرد. و بعد هم برای خودم و هم برای ناخودآگاه هم واضح شد که ورزش کردن و ورزش نکردن چه عواقبی دارن و من کدومو انتخاب میکنم. تنها فقط یه دلیله که میتونه جلوی شما رو برای انجام دادن یه کاری، یه عادتی یا هر چیزی بگیره و اون تصور ما از عاقبت اون کار، چه خوب چه بد، هیچ فرقی نداره. در واقع من با این تجسم به ناخودآگاه هم نشون دادم که ورزش کردن بهتر از ورزش نکردنه. با تجسم تصاویر واقعی و حتی اغراق شده، چون اون فکر میکرد که ورزش نکردنه که خوبه. دلیلش هم قبلا گفتیم تو ویدیوهای قبلی که طفلی چرا اینجوری فکر میکنه. و اینجوری شد که من بدون اینکه خودم رو سرزنش بکنم، خودخوری بکنم، فکر کنم تنبلم یا همچین چیزایی، عادت ورزش نکردن رو ترک کردم و عادت ورزش کردن رو جایگزینش کردم توی زندگی. ما تا فهمیدیم این روش چجوری کار میکنه به هیچ عادت و رفتاری رحم نکردیم دیگه. و اینکه از چی به چی تبدیل شدیم و میتونید توی این ویدیو به صورت ولاگ ببینید. دیده نمیشه که اونمه به خدا، یعنی اصلا یه جوری بهت بگم که بیشعوره، نمیدونی که چقدر طبیعی بود. یاده چه کاری واقعا نمیفهمم. بس از یه دونه دیگه نکردم. چند مرگشه. ای بابا گرفت.